من نه دل داده به گیسوی بلند بودم، نه آلوده به افکار پلید. من به دنبال نگاهی بودم که مرا پس از دیوانگیم می‌فهمید. گرگ هر شب به شکار میرفت و بیان که چیزی شکار کند باز میگشت. شبی گرگ را ناراحت دیدم، با لاشه یک آهو در دهان به گله آمد. گرگ‌های گله شاد از این شکار او پرسیدند چرا ناراحتی گرگ؟ گفت شبی در سیاهی بیابان چشمانش را دیدم، دلم را ربود. هر شب به خواست پاهایم که نه، به تمنای دلم میرفتم تا تماشایش کنم. امشب محو او بودم که شنیدم صدای سگان ولگرد را. دویدم، پریدم، زیر گلویش را گرفتم و دریدم. آنچنان دوستش داشتم که نمیخواستم سهم دلم نصیب سگان ولگرد شود. آنچنان دوستش داشتم که نمیخواستم سهم دلم نصیب سگان ولگرد شود. و گریستم به یاد تمام رویاهایی که تا میخواستم نوازششان کنم پژمردم.